شب خیز که عاشقان به شب راز کنند، گردی در بام دوست پرواز کنند. هر جا که دری بود با شب در بندند، این لا در دوست را که شب باز کنند. رب العالمین حدیث پیغمبره که هر شب وقتی سیگ آخری شب میمونده نزول رحمت میکرده، آسمان دنیا پایان میشده، گفته یگان دعا کننده است که دعاش قبول کنم، یگان پرسنده است که از من یگان پرسه و براش بدیم، یگان توبه کننده است که توبه کنه من گناهاشو ببخشم. رب العالمین میگه نزول رحمت میکرده و با سوی بندهاش فریاد میکرده. اینجا حضرت ما آورده که پروردگار میگه که تو بگوی بنده که ای پروردگار در خانه برای من گوی که همه درهاش در اون بسته، کسی با من گپ نمیزنه، کسی با فریادم نمیرسه، کسی به حالم رحم نمیکنه. ای پروردگار خودت تو به خودت آوردم. رب العالمین میگه من در هر شخصیتی که عیب و کمبودی یک برادر مسلمانش ستر کنه، خداوند عیب و کمبودی این شخصیت در روز قیامت ستر میگردونه. عیب و کمبودی آشکار نمیکنه. خداوند در قرآن میگه یوم تبلی السرائر، روز قیامت روزی هست که سیره ها آشکار میشود، برملا میشود. این عیب و کمبودی که ما امروز داریم مردم نمیدانند، اگر او امروز آشکار شود والله قسم یگان ذره حرمت عزت ما باقی نمیمونه. و تعبیر بدیل میگه این لنگی پای دامنش میپوشد، عریانی تن پیرهنش میپوشد، این زندگی هزار خجلت و بغل، عیب است که آخر کفنش میپوشد. این عیب و کمبودی ما داریم، اگر این خداوند آشکار کنه والله قسم یگان ذره حرمت ما باقی نمیمونه. اگر بخواهید این عیب و کمبودی که امروز داری در قیامت آشکار نشود، امروز عیب و کمبودی برادر مسلمان تا ستر کن، بپوشان، آشکار نکن، جدا نکن، تصدیق انداز. نگو تو از کجا هستی من از کجا. هیچ برگ بر نیفتد از درخت، به قضا و حکم آن سلطان تخت. هیچ یک لقمه نرفت سوی گلو، تا نگوید لقمه را حق ادخلو. تا لقمه را خداوند امر نکنه که در گلوی من شما فرو بروه، وای فرو نمی روه. ما بسیار حالت در حالت سکرات موت مردم اشتراک میکنیم. بعضی انسان ها از همه حالتی تشنه ترین برای انسان در سکرات موت است. آب میگن، از گپ ماندن دهن میجمونه، میخواه که آب و یا با یک قاشق کمی آبش میچکونن، یا یک پخته را میگیرن در لبهاش تر میکنن، آب میچکونن، اما آب جانب درون نمیروه دیگر. وقتی در دهنش آب میریزن از این برهای لبش بیرون میشه و میریزه. به چی خاطر برادر عزیز دیگر فرو نمیروه؟ به خاطری که دیگر اجازت نیست برای فرو رفتنش، به خاطری که دیگر خداوند امر نمیکنه، اجازت نمیده اون آب که او دخولو داخل شود.